استاد جان. و علیکم السلام و رحمت الله. استاد جان وقت شما گفتین که تسبیح ده به دست چه ثوابش بسیاره برای شهیدی میتیه و به دست چپ هم ممکنه نه؟ خواهرم وقتی که تسبیح با دست است چرا دست راستتون است با چپ تسبیح میگوید؟ نه اکنون خیلی هم به دست چپ طوری کده هم به دست راست. اگر شما نگاه کنید اگر به دست همه کاری خوبی که است با دست راست است، هم دست چپ رو پیامبر صلی الله علیه و سلم برای استنجا کردن مثلا گذاشته بودند یا مستحب کردن میگویم دیگه، همه کارا با راست میکردن. بعضی وقت میشود که شما با دو دست تسبیح میگوید، یعنی میگوید و با اینش حساب میکنید، میگوید و با اینش حساب میکنید، این باکه ندارد. اما دست راست وقتی ایستاده است فقط چپ کت تسبیح میگوید، من مقصد رو نمیفهم که چرا این رو میکنه. وقتی هست بودم که با یک دست نه اگر حساب رو خطا نکنم گفتید به هر دویش هم ممکن است باکه ندارد. این در این وقت گناهکار نمیشوید ان شاء الله، در این وقت گناهکار نمیشوید. سلامت باشید.